ببین اولا غربتی که ما واردش شدیم با غربت امروز جوانای امروزی خیلی فرق میکنه. همونطور که من عقب برمیگشتم میدم غربت کسی مثل صادق هدایت در پاریس چقدر با غربت ما فرق میکرد جنسش. اینجا الان یا در زمان حاضر دانشجوهایی که میان اونجا، جوانایی که میان اونجا، اسکایپ هست، وسایل دیگه از خیلی سریع و راحت آنن در تماسن با خانوادهشون، با دوستاشون. روزنامه ایران در میاد فوری اونجا انگوش میزنید باز میشه. زمان ما تلفن راه دور بود که خیلی هم گرون بود. اگه نشریه چیزی از ایران می اومد ممکن مثلا 2 ماه بعد چقدر بعد به دستتون برسه. نوارهای چندین بار کپی شده شهر قصه بود، نوارهای چندین بار کپی شده بنان که دستتون میرسید چه ذوقی میکردین. یه دنیای دیگه ای بود. منم میگم خب 16 ساله بودم و اومده بودم به سرزمین جدید. دوست داشتم که یاد بگیرم، پذیرای این فرهنگ جدید باشم. از طرفی خوشبختانه به خاطر بیشتر پدرم فکر کنم و اون فضایی که توش رشد کرده بودم، استخوان‌بندی فرهنگیم نسبتاً جا افتاده بود. خیلی اومدن به سن مثلا حتی بالاتر از من خیلی زود فرهنگشون از یادشون رفته یا اصلا فارسیشون خیلی خراب شده یا حداقل لهجه پیدا کردن. من خیلی آگاهانه سعی میکردم کتابایی که میخونم اون زمان یکی در میون فارسی و انگلیسی بود. اون زبان برام خیلی مهم بود. اون درسایی که گفتم که نمره‌ام خوب بود یکیش دستور زبان فارسی بود. اصلا علاقه خاصی داشتم که نگه دارم و نه فقط نگه دارم، سعی کنم ارتقاش بدم بهتر بشه. به خصوص که از اون اتمسفر فرهنگی دور افتاده بودم. فضایی نبود که این زبانم توش به صورت طبیعی تنفس بکنم. بنابراین و اینم همیشه برام مهم بود که از هر چی که هست سعی کنم خوباشو ثواب بکنم. هیچ وقت خودم کاملا توی چیزی نمینداختم. شاید یه چیزای پست مدرنی داشت و من اون موقع جا میافتاد بدون اینکه خودم هنوز بدونم که ثواب بکنم چیزایی که به سلیقه خودم فکر میکنم مثبته بغل هم قرار بدم. از فرهنگ خودمونم همینطور. یه سری چیزایی بودش که یه سری سنتایی بود که برای من دلپذیر نبود. سعی میکردم با اونا زیاد کاری نداشته باشم، قسمت‌های مثبتش رو نگه دارم که هم به رشد خودم و به رشد بقیه نهایتاً اگه فراتر برین جامعه بتونه کمک بکنه. وقتی که با زبان بیشتر آشنا میشه آدم خب بیشتر میاد توی فرهنگ اونجا. یه نکته جالب مثلا گفتم من نوجوان که بودم در ایران شعر نو برام خیلی اهمیت داشت، بعداً هم و مثلا مدت‌ها طول کشید تا به شعر انگلیسی عادت کنم. چون ببینید شعر نو فرانسه، اسپانیا، ایتالیا حسش خیلی نزدیکتر به شعر نو ما. شعر نو، شعر جدیدتر آمریکایی یا انگلیسی زبان یه حس دیگه ای داره و من با اون حسی که میشناختم میرفتم جلو، میدونم نمیتونم ارتباط برقرار کنم. سالها طول کشید ببینم نه، از یه دریچه دیگه باید وارد شد. خب اینا با زمان میاد و وقت صرف کردن در فرهنگ جدید به این شرط که باز باشید برای تجربه‌های جدید. دوستای آمریکایی، بین‌المللی، ایرانی، هیچ این حالت این که خودم رو ببندم نبوده که الان اتفاقاً این تکنولوژی جدید باعث شده که خیلی از ایرانیایی که میان اونجا میبینم توی محیط بسته هستن. ایرانیای من اونجا میبینم که مثلا تئاترای ایرانی رو میان ولی نمیبینم تئاتر دیگه غیر ایرانی برن، در صورتی که از شهری که من هستم سان فرانسیسکو از مراکز مهم تئاتریه. میدونید چی میگم؟ یه حالت یه گتو فرهنگی برای خودشون ایجاد میکنن. یه چیزی که خیلی برای من جالب بود در کارم خودشون نشون داد، این عطار رو من دوباره کشف کردم از طریق پیتر بروک. خب منطق الطیر عطار رو خب به صورت ساده شده شو خب ما در دبیرستان خونده بودیم، ولی سالها بعد کار پیتر بروک خیلی منو جذب کرد به خودش و اون نمایشنامه خیلی جالبی نوشته بود روی منطق الطیر و از طریق اون من دوباره اینو کشف کردم.
همین برای من، خود این موضوع برای من جالب بود و مثلا یکی از سریایی که من 20 خورده ای سال دارم روش کار میکنم همینه، منطقه یا Conference of the Birds، که هنوز ادامه داره. هر چند وقت یه بار ممکنه کار تازه‌ای توش بیاد. نزدیک تا حالا فکر کنم 60 تا بیشتر کار باشه توش. گرایش پیدا کردن به نه حالا بگیریم میستیسیزم یا عرفان هم بعضی وقتا اینقدر زیاد استفاده شده از این کلمه یه مقدار رنگ باخته. به نوعی اون چیزی که من بهش میگم برداشت شاعرانه از هستی، اینو ترجیح میدم بگم. یا اسپریچوالیتی، عرفان، اینا همه یه مقداری نخنما شده به خاطر اینکه استفاده‌های خیلی بدجور ازش شده. این فکر کنم همیشه در من بود ولی بیشتر رو اومده در این سالها. ببینید یه سوال جالبی، یکی از من سالها پیش که خیلی جوان‌تر بودم، اونم از من جوان‌تر بود، پرسید، میگفتش که خب خوش به حالت که نقاشی میکنی باید خیلی کیف داشته باشه. من فکر کردم گفتم نه لزوما، اصلا به کیف و اینکه دردناک باشه و خوشناکی اصلا به اینا فکر نمی‌کنی، اصلا تو اون چارچوب آدم نمیبینه، اصلا به لذت و درد و اینا ربطی نداره، یه نیاز میشه، مثل نفس کشیدن میشه. این باید این کارو بکنم، نکنم حالم خرابه. چون بعضی موقع واقعا لذت بخش نیست، ولی کاری که باید بکنی داری میکنی که به جایی برسی. وقتی به اونجا رسیدی اون موقع است که لذت داری. خود پروسه بعضی وقتا اصلا لذت بخش نیست، ولی غیر از اون نمیتونی بکنی. یعنی نیاز روحی، حتی جسمی. میگه از لحاظ فیزیکی حالم خرابه، یه مدت کار نمیکنم، میبینم که به هم ریختم، میبینم چند وقت نرسیدم برم آتلیه. بنابراین دلیلش همین، مثل نفس کشیدن میشه، از این دلیل چه بهتر. اگه نقاش نمی‌شدین دلتون می‌خواست چیکار بشه؟ رهبر ارکستر. من موسیقی همیشه خیلی برام مهم بود و اگه زودتر شروع میکردم حتما دنبال این کار میرفتم. و خب مشوقای آشنایی هم نداشتم جوان‌تر که بودم، چون کسایی بودن که با من کلاس موسیقی رو شروع کردن و یکیشون مثلا الان رهبر گروه کوریه در دانشگاه ییل. متاسفانه کسی که بشناسه اون موقع نبود، میگفتن دیره الان، چون من هیچ سازی رو یاد نگرفتم. بازی کردم با ساز، ولی تجربه مستقیمم با موسیقی همون خوندن در کور بود که از سال 1981 شروع شد. کجا؟ در رینو که بودم در نوادا. و مایه افتخارم بود که میدونید با کی شروع شد و چند سالم باشون کار کردم. آقای واحد خوشایان، استاد خوشایان، که موزیسین محشری بودن در سطح بین‌المللی، واقعا رهبر ارکستر که رهبر و فکر کنم اگه اشتباه نکنم مؤسس ارکستر مجلسی رادیو تلویزیون بودن در ایران قبل از انقلاب. کارشون بی‌نهایت عالی بود. اولین کار با ایشون سال 1981 رکویم موزارت بود. و بعد توی کور دانشگاه که بودم سالها این ور اونور کنسرتایی بود که ایشون رهبری میکردن. از دانشگاه هم که در اومدم انجمنهای موسیقی مختلفی هستن، کورهای مختلفی هست، میتونه آدم عضو بشه. من همیشه با اینا کار کردم. آخرین کنسرتمون اتفاقا همین چند ماه پیش بود و اونم همون قطعه موزارت بود. به جز نقاشی تنها کاریه که من مستمرانه در مثلا چندین دهه انجام دادم. میخوام ببینم که شما بین دنیای خیال و دنیای واقعی رو چجوری تعادل برقرار میکنید؟ دنیای درونی آدم بگیریم، حالا نه لزوما تخیلی. دنیای درونی آدم لازم نیست که دست و پاگیشه در دنیای بیرونیش. مثلا آلن واتس که استاد زن بود حرف جالبی میزنه، میگه شما وقتی که به اون روشنایی، به اون انلایتمنت میرسی، همون کارهای روزانه تو انجام میدی، فقط اینقدر از زمین بالاتر داری راه میری. لازم چیز تضاد خاصی لازم نیست داشته باشه. اگر چیزی باشه تازه تصویر مثبتی میذاره در اون قسمت دیگه، یه مقدار سبکتر میکنه آدمو. اون قسمت دیگر که باید به هر حال باش سر کله زد، کارش نمیشه. اگر فرزند داری، اگه مزدوجیم، به هر حال میگم ماشین روغنش باید عوض شه، غیره و غیره. من همیشه دوست داشتم که بتونم
عنصری باشم که بتونم فرهنگ رو اشاعه بدم، چیزای خوب رو پخش بکنم. میدونید آدم سعی میکنه که توی باغچه‌ای که دور و برش میکاره علف‌های هرز رو در بیاره، گلای بهتر و زیباتر بکاره. نه همیشه علاقه من بوده و هیچ اصلا چیز نبوده که راجبش بخوام فکر کنم. گفتم من اصلا در فعالیت‌های مختلف فرهنگی همیشه درگیر میشدم. اون سایتی که برای به عنوان موزه هنرمندان معاصر ایرانی سالها میگردوندم اون راه انداختم، برای اینکه دیدم منبع و مرجع کاملی نیست راجع به هنرمندای ایرانی و سایت هم کم بود در مورد ما هنرمندای ایرانی. اینو مثلا 20 سال پیش من راه انداختم و 10 سال اینو میگردوندم و بعد دیدم واقعا به خرج خودم بود و یک نفر واقعا سخت بود، وگرنه هنوز ادامه میدادم اونو و الان میتونستم کاملترش هم بکنم. این سایت های دیگه ای که اومده هنوزم یه سایت مرجعی نیست که برید اونجا گالری‌های ایرانی دور و بر دنیا، هنرمندای ایرانی همه جا توش جمع بشن. هنوزم میشه این کاری کرد ولی بودجه میخواد. هرچی هم من جلوتر میرم میبینم که خب سنم میره بالا دیگه، در این حال که چیزای اضافه رو باید بزنم که بتونم بیشتر تمرکز کنم روی نقاشی. وقت نیست. من سالهاست در کور میخونم، الان هر چند وقت در میام از کور، میبینم وقت ندارم، سرم شلوغ میشه. بعد از یه مدت دوباره دلم تنگ میشه برمیگردم، باز دوباره میبینم که نه نمیرسم، باید بذارم کنار. نقاشی اولویت داره برام، ولی فعالیت‌های فرهنگی همیشه برام جذاب بوده، به خاطر اینکه آدم میخواد اون چیزی که زیبا میبینه، مفید میبینه، که به رشد مردم کمک کنه، پخش کنه. موضوع تاثیرپذیری اتفاقا موضوعی که خیلی بهش فکر کردم و جالبه. آدمای مختلفی هستن. یه موقعی مثلا اوایل که به نقاشی علاقه‌مند شده بودم، شاید از تاثیرگذارترینا مثلا رنوار بود. الان برامون ارزشو نداره. رنوار مثلا یه حالت ورودی داره، میارتتون تو. مثلا مگه میشه تاثیر وان گوگ نادیده گرفت، تاثیر فرانسیس بیکن، دالی در یه دوره خاصی. و این تاثیرها میدونید به هر حال مستقیما که بازتاب پیدا نمیکنه در کار آدم. اصولا به هر حال ما همه از هم تاثیرپذیریم و مهم اینه که این تاثیرها هضم بشه تا یه چیز تازه‌ای در بیاد. اصلا اوریجینالیتی، اصالت به نظر من همونه. حرف همون حرف قدیمه به قول حافظ و این تکرار مکرراته، ولی به یه طرز تازه نوعی باید بیان بشه و این یعنی هضم کردن تاثیرات. تاثیرات داره میاد طرف ما، حتی ناخودآگاه خیلی در کارشون تاثیراتی از هنرمنده که خودشون هم آگاه نیست نباشن ممکنه بهش. بیشتر جذب دالی بودم اوایل و بعد دکریکو، به خاطر همون فضای شاعرانه‌شون، فضایی که منطق و زیر سوال میبره و همه چی واقعیه ولی در این حال با دنیای بیرون نمیخونه. بعد که بیشتر کشیده شدم به طرف هنر تجریدی و انتزاعی، خب چشمم باز شد به خیلی های دیگه. از نمونه مهمش گرهارد ریشتره که در زبان بصری من تاثیر داشته 100%. انسلم کیفر، هر دوتا آلمانی، جون میچل، نقاش آمریکایی دهه 50 و 60، خیلی هستن. اصولا من دنبال کار خوبم که تکونم بده. سبکش زیاد فرق نمیکنه. بعضی وقتا سبکای کلاسیک هم میبینید، سبکای نئو کلاسیک میبینید که این کارو میکنه. در مکتب ذهن راهبا میشینن مثلا مراقبه میکنن، قلمو بغل دستشون رو مرکب از اون حالت در میان، یه ضربه میزنن. اون ضربه چقدر روح داره بعضی وقتا دنبال اون میگردم. اون برام مهمه تو کارهایی که میبینم. حتی ممکنه از نقاشایی که دوست دارم یه کاری ببینم که از اون کارش خوشم نیاد، من سعی میکنم کسی رو روی سکو نذارم، رو کاراشون برم جلو. اتفاقا من این رو بگم که من حس میکنم بیشتر از فرمای دیگه هنری یاد گرفتم. من در دوره لیسانسم در دانشگاه مثلا بیشتر دوستام عکاس بودن و از عکاسی خیلی یاد گرفتم. میگم نه تاثیر مستقیم، حساسیت پذیری ها اینجور چیزاست که توی کار آدم میاد. از شعر بیشتر اومده. نقاشای دیگه که بگیم تأثیر گذاشته باشن، چون یه طورایی من به عنوان همکار نگاه میکنم، هم رده ایم. یه طورایی نقاشایی که دوست دارم خب
تکونم میدن کارهای خوبی که میبینم، ولی تاثیرپذیری ها بیشتر خارج از نقاشی بوده. این برای خودم همیشه جالب بوده. کشمکش های درون آتلیه که خودش راه خودش رو پیدا میکنه و حل میشه. حداقل من اینطور یاد گرفتم که اطمینان کنم که اینطور میشه. کشمکش های دیگه بیشتر کنار اومدن همون دنیای بیرونی و درونیه و دنیایی که از وقت کار کردن تو آتلیه باید بزنی برای اینکه همون اجاره خونه رو بتونی بدی. مشکل اصلی همیشه همین بوده، دنبال نون دویدن در مقابل دنبال دل دویدن. مشکل اصلی خیلی ملموس اونجا همیشه این بوده. شما کلید موفقیتتون رو در چی می‌بینید؟ استمرار و رها نکردن به چیزی که ایمان دارم و از صمیم قلب دنبالش هستم، حتی موقعی که میگم بازخورد کافی نداشته بوده باشه، ولش نکنم و ادامه بدم. فکر کنید در آینده کاراتون به چه سمت پیش بره؟ نمیدونم و همینش برام جالبه. من الان نگاه میکنم، مثلا کارهای الانم نگاه میکنم و میگم 2 سال پیش میتونستی تصور کنی که این در اومده از کارگاه؟ نه. و همین یه مقدار جذابیتشه برای من که نمیدونم به کدوم جهت میره. ساده تر میشه، پیچیده تر میشه، این طرفتر میره اون طرفتر، نمیدونم و همینش خیلی برام جذاب.